اونی که دردت رو میفهمه و درک میکنه در مقابل دردت سکوت میکنه و نگاه میکنه لحظه‌ای که تو بخوای. اونی که دردت رو نمیفهمه تو رو نصیحت میکنه. اونی که تو رو عمیقاً دوست داره با نگفتن تو به هم نمیریزه. اونی که تو رو دوست نداره و قراره ازت سوء استفاده کنه، هر باری که تو نبگی بهت حس عذاب وجدان و کمبود میده. اصلا اون عصبانیت آدم ها از کجا ساخته میشه؟ من به طرف هی آره گفتم، هی بهش خدمات دادم، هی خدمات دادم، یه جا دیگه کلافه شدم و تازه با اینم برخورد میکنم که نه تو عاشق نیستی، تو قول داده بودی این شکلی، با قضاوت‌های غلط هم برخورد میکنم. میخوام بگم بسیاری از عصبانیت ها از یک تایم بسیار طولانی صبوری آدم ها نشأت میگیره. خب من اگه از همون اول یه جا نبگم بهتر نیست تا برم جلو بزنم زیر میز اون همه آره‌ای هم که گفتم دیده نشه بعد آخرم بگم نه؟